در نام قدوس عیسی مسیح پسر خدا به شما عزیزان خوش آمد میگم و دعا میکنم که الان که دارید این درس رو مشاهده میکنید همه چی خوب و عالی هستش. من کشیش باقستانی هستم و خوشحالم که یکی دیگه از سلسله دروس بررسی انجیل یوحنا رو در خدمتتون هستم. خداوند عمری داده که بتونیم با هم دیگه امروز فصل 7 رو آغاز بکنیم. به گمانم چند جلسه در واقع فصل 7 خواهیم ماند که اگر تا این لحظه این دروس رو نشدیدید و پیگیری نکردید میتونید به یوتیوب ما تشریف ببرید و با آیدی ای باقستانی شما میتونید به بخش بررسی انجیل یوحنا برید و از این دروس برکت بگیرید. بله، امروز آیات 1 تا 13 رو با هم بررسی میکنیم و عنوانی که برای این مبحث گذاشتم اینه که برای خداوند هر چیزی زمان خودشو داره. این چیزی نیستش که فقط عیسی مسیح راجع به اون سخن میگه، چیزیست که در کلام خدا بارها دیده شده. بریم ابتدا آیات رو با هم نگاه بکنیم که بفهمیم ماجرا چی هستش و بعد میریم با هم نگاه آیه با آیه آنچه که روح قدس برای ما در نظر داره بررسی میکنیم. یوحنا می‌نویسد پس از این عیسی چندی در جلیل میگشت زیرا نمیخواست در یهودیه باشد. چرا که یهودیان، منظورش که رهبران و سران یهود هستش، در پی کشتنش بودند. چون عید خیمه ها که از اعیاد یهود بود نزدیک شد، برادران عیسی به او گفتند اینجا را ترک کن و به یهودیه برو تا پیروانت کارهایی را که میکنی ببینند، زیرا هر که بخواهد شناخته شود در نهان کار نمی کند. تو که این کارها را میکنی خود را به جهان بنما، زیرا حتی برادرانش نیز به او ایمان نیاورده بودند. پس یوحنا اشاره میکنه که اونا هنوز به مسیح ایمان نیاوردن، ولی در کلام خدا میبینیم که وقتی مسیح میمیره و از مردگان برمیخیزه، برادرانش هم به او ایمان میارن، از جمله یعقوب و یهودا که رسالات اونها رو در عهد جدید داریم. پس میگوید که عیسی به ایشان گفت هنوز وقت من فرا نرسیده، اما برای شما هر وقتی مناسب است. آیه 7، جهان نمیتواند از شما متنفر باشد اما از من نفرت دارد، زیرا من شهادت میدم که کارهایش بد است. شما خود برای عید بروید، من فعلا به این عید نمی آیم، زیرا وقت من هنوز فرا نرسیده است. میبینه که دو بار به این موضوع اشاره میکنه و یوحنا هر دو رو مینویسه که هنوز وقت عیسی نرسیده که بخواد آنچه رو که براش آمده رو مردم ازش با خبر بشن. آیه 9 این را گفت و در جلیل ماند. اما پس از آن که برادرانش برای آن عید رفتن، خود نیز رفت، اما نه آشکارا بلکه در نهان. پس یهودیان هنگام عید او را جسته میپرسیدند آن مرد کجاست، و درباره او بین مردم همهمه بسیار بود. بعضی میگفتند مرد نیک است، اما بعضی دیگر میگفتند نه، بلکه مردم را گمراه میکند. لیکن چون از یهودیان میترسیدند، هیچ کس درباره او آشکارا سخن نمیگفت. عجیبه که همیشه به جای اینکه رهبران مذهبی باعث برکت مردم باشن، باعث ترس و نگرانی اونا بودن، چیزی که امروز هم ما در اطراف خودمون در کشور خودمان شاهدش هستیم. ولی تاریخ به ما نشون میده هر موقع چه افراد مذهبی چه سیاسیون احساس کردن که موقعیتشون در خطر هستش، تقلا کردن که در موقعیت خودشون بمانن. ما راجع به افراد خودخواه صحبت میکنم، افرادی که شاید دیکتاتور هستن، افرادی که شاید به فکر اراده خدا تو زندگیشون نیستن. اما این آیات راجع به چی صحبت میکنه؟ قبل از همه باید بگم که عید خیمه ها عیدی بود که یهودیان هر سال برگزار میکردن، مثل بسیاری دیگه از اعیاد، مثل فسح، عید پنتیکاست، که تا خدا را برای حساد و محصول شکرگزاری بکنن، برای محصول آن. کتاب لاویان فصل در واقع 23 آیات 33 و 34 بهش اشاره میکنه. موسی اون رو میگه به مردم که باید این کار رو انجام بدن، و تثنیه باب 16 آیات 13 تا 15 راجع به عید خیمه ها صحبت میکنه. و نکته مهم دیگه اینه که وقتی ما راجع به عید یا اعیاد یا فستیوال ها صحبت میکنیم، باید در نظر داشته باشیم که در این جور مواقع بهترین موقعیت هستش که حالا که مردم برای عید و بازدید و مراسم های حالا اینجا مذهبی با هم دیگه رفت و آمد میکنن، بهترین موقعیت و فرصت هست برای کسی که حالا در این موقعیت اجتماعی میخواد
عقیده خودش و نگرش خودش و تفکر خودش رو به دیگران بگه، بیاد و در بین مردم آنچه رو بیان بکنه و انجام بده که جلب توجه بکنه و اونا در واقع پیگیری بکنه آنچه رو که اون فرد داره میگه. از جمله رومی ها، از جمله یونانی ها و رهبران مذهبی دیگه این موضوع رو به خوبی میدونستن. ما اینجا راجع به برادرای عیسی مسیح میبینیم، اما قبل از که به اون برسیم باید بدونیم که همونطور که در این آیات میخوانیم، زمان ها برای خداوند ما مسیح کاملا تنظیم شده بودش. چه تولد او، چه مدتی که روی زمین زندگی میکنه، چه مرگ و قیام او، همه و حتی بازگشت او در کلام خدا در عهد عتیق پیشگویی شده و در کلام خدا میتونیم ببینیم. در کتاب دانیال اشاره میشه که چند هفته طول میکشه، چند روز طول میکشه و کتاب‌های دیگه. اگرچه عیسی مسیح مولود شده بودش تا اینکه برای گناهان بشر بمیره، اما باید بدونیم در زمان خودش. برای هر چیزی زیر آسمان وقتیست. رهبران یهودی با تعالیم او مشکل داشتن و همچنین برای اینکه هر روزه تعداد بیشتری به پیرو عیسی مسیح میشدن، طرفدار او میشدن، از عقب او میرفتن، احساس خطر میکردن، احساس خطر میکردن و به عبارتی این موضوع باعث حسادت اونا میشدش. اما راجع به برادران عیسی مسیح میبینیم که اینا هنوز تولد تازه ندارن، گرچه با عیسی بزرگ شدن. ما بدونیم که وقتی مریم مسیح رو به این دنیا میاره، او که از روح خدا آبستن شده بود و اون مسیح موعود از دختر باکره به دنیا میاد، بعدن میبینیم طبق هدایت روح القدس با یوسف در واقع که نامزد بودن ازدواج میکنن، هم خونه میشن، زیر یک سقف زندگی میکنن و بچه های متعددی رو به دنیا میارن که مسلمن این بچه ها که کوچکتر از عیسی مسیح بودن از همون ابتدا فرصت داشتن عیسی رو بشناسن. از اونجایی که ما میدونیم که وقتی عیسی از یحیای تعمید دهنده قصد تعمید گرفت، روح القدس بر او آمد و مأموریت او شروع شد، اونجا بود که اینا حالا کم کم چیزایی رو که شاید احساس میکردن که متفاوته در مورد عیسی مسیح با سایر آدم ها رو بیشتر میدیدن، اما هنوز متوجه نشده بودن که او کیست، برای چی اومده. او میدونستن احتمالا که مریم گفته بود، یوسف گفته بود، مردم گفته بودن که مریم قبل از که با یوسف در واقع ازدواج کرده باشه بچه دار شده، ولی هنوز ماجرا رو نفهمیدن. جالبه، برای آدم ها فرق میکنه که چه زمانی با مسیح آشنا میشن. بسیاری هستن که در نوجوانی اتفاق براشون میفته، بسیاری هستن که در سنین بالاتر با عیسی مسیح آشنا میشن و او را به عنوان نجات دهنده خودشون تجربه میکنن. اما در خصوص برادران عیسی مسیح میخونیم که اونا بعد از که مسیح از مردگان زنده میشه، ظاهرن عیسی را به عنوان خداوند و نجات دهنده خودشون میپذیرن. اما به احتمال قوی ما میخوانیم که در واقع اونا هنوز عیسی را نشناخته بودن و تولد دوباره پیدا نکرده بودن. همچنین از سخنان ها میفهم که دیدگاه آنها در خدمت الهی دیدگاه جسمانی هستش. پس امکان داره افرادی باشن که به مسیح ایمان آوردن اما لزومن دیدگاه روحانی و الهی ندارن، لزومن متوجه نشدن ماجرا چی هستش. اونا جسمانی فکر میکنن که اگر هر چقدر شخص ایماندار به روح القدس نزدیک تر بشه، در روح القدس رشد بکنه، در روح خدا گام برداره، بیشتر متوجه میشه که امور روحانی رو باید روحانیون به نوع دیگه راجبش فکر کنن، راجبش عمل بکنن و سخن بگن. عیسی باید کاری انجام بدی تا معروف بشی. ها؟ این در دنیا کار میکنه. مردم برای که یک بیزینسی داشته باشن، تجارتی داشته باشن، اگه بخوان چیزی رو پروموت بکنن به دیگران بگن، مسلما باید بیشتر فعالیت بکنن، بیشتر به نوع دیگه کاری انجام بدن تا معروف بشن. دنیای ما امروز دنیای تبلیغات هستش، دنیایی که برای بسیاری ارائه دادن چیزهای در واقع مادی اونها، تجارت اونها احتیاج به تبلیغات داره. اما اینا اینطور فکر میکردن که اگر لازمه که مردم عیسی را بشناسن، او باید بیشتر خودشو نشون بده. اما جواب عیسی مسیح
بسیار متفاوت هست. این طرز تفکر الهی نیستش. انجیل متی باب 4 آیه 3 میفرماید آنگاه وسوسه گر نزد عیسی آمد و گفت اگر پسر خدا هستی به این سنگ ها بگو یک کاری انجام بده تا آنها نان بشن. خیلی شبیه اون چیزی که برادرای جسمانی عیسی دارن بهش میگن. اما عیسی چگونه به وسوسه گر به شیطان پاسخ داد؟ به همین شکل میبینیم که اینجا این کارو میکنه. او میگوید که زمانش نرسیده. او میگوید که لزومی نداره این کارو بکنه. در زمانش مردم اون رو متوجه خواهند شد. آنها همچون روال معمول دنیا اعتقاد داشتن که عیسی باید خودشو به جامعه بشناسونه. بگذار مردم تو رو ببینن. عزیزان، اون چیزی که امروز من و شما به عنوان شاگردان مسیح بیش از هر وقت دیگه باید برش واقف باشیم این استش که ما در مسیح خوانده نشدیم که مردم ما را ببینن. به انگلیسی خیلی خوب میگه که در واقع همه چیز در مورد عیسی مسیح هستش. هیچ کدوم مواردی که در خدمات ما وجود داره، من جمله موعظه کردن، تعلیم دادن، در مورد ما نیستش، بلکه در مورد عیسی مسیحه. اون دیدگاه زیبای روحانی یحیای تعمیدنده رو بیاد میارم که او فرمود که من اومدم کم بشم، پایین بیام، ولی بر عیسی افزوده بشه، عیسی بلند کرده بشه. مردم دنیا با بزرگ کردن و غرور و جاه طلبی خود را به دیگران می نمایانند، اما انجیل اینگونه فکر نمی کنه. بزرگی در کوچک شدن به وجود میاد. آن چیزیست که در اناجیل می خونیم که عیسی مسیح تعلیم میده. هرچقدر خودت رو فروتنتر بکنی، او را معززتر بکنی، تو برافراشته میشه. یک سره، این یک فرمولیست که خدا راجبش با ما کار میکنه، در ما عمل میکنه، که ما وقتی او را جلال میدیم و ما طبیعتاً کوچک میشیم، اون موقع است که خدا ما را بر میافرازه. عیسی ترجیح میده تا وفادارانه به انجیل موعظه کنه، حتی اگر مردم از او متنفر باشن. من و شما که شاگرد عیسی مسیح هستیم، پیرو به او هستیم، چقدر بیشتر باید تمام تفکر ما، تمام تمرکز ما بر این باشه که عیسی برافراشته بشه. یعنی تمام خدمات ما، تمام استعدادها، عطایا، تمام آنچه را که خدا به ما داده، حتی دارایی ما، باید صرف این بشه که نام او جلال بیابه. پولس رسول میگوید مرا زیستن مسیح است. من برای برافراشته شدن نام مسیح زندگی میکنم. من و شما چطور؟ کلام خدا تعلیم میده که برای هر چیزی در زیر آسمان زمان وجود داره. یک مسیحی کسی است که در زمانهای خدا گام برمیداره، قدم برمیداره. این خداست که باید سرافراز بشه. این خداست که باید ما را سرافراز بکنه، نه زور انسانی، نه تلاش انسانی. اگر من میخوام خدمتم برافراشته بشه و پیروان بیشتری وجود داشته باشه، به عبارت شنوندگان و مخاطبین بیشتری داشته باشه، راهش اینه که نام او را برافرازم. به انجیل باید موعظه کرد عزیزان، به انجیل باید موعظه کرد. وقتی ما هدف خودمون رو بر این قرار بدیم که خدا برافراشته بشه، خدا هم نیز ما را برمی افرازه. خدا نیز ما را معزز میکنه. این در عهد عتیق یاد میگیریم که وقتی مردان و زنان کتاب مقدسی تلاششون بر این بود که نام خدا را برافرازن، خداوند هم اونها را برکت داد. کلام خدا تعلیم میده در کتاب جامعه فصل 3 آیه 1 سلیمان حکیم میفرماید برای هر چیزی در این دنیا اتفاق میفته زمان معینی وجود داره. عیسی اینو میدونست. عیسی بر این واقف بود. عیسی بود که به سلیمان اینو یاد داده بود. برای هر چیزی زیر آسمان وقتی است. وقتی برای به دنیا آمدن، وقتی برای از این دنیا رفتن، وقتی برای جمع کردن، وقتی برای رها کردن، برای اینکه بره. منظور عیسی از این که وقت من نرسیده، اشاره به مرگ و قیام خودش میکنه. عیسی مسیح شخصیتی است که با هدف گام برمی‌داره. او با هدف به دنیا میاد، با هدف زندگی میکنه و با هدف بر روی صلیب میره و از مردگان برمی‌خیزه. هر چیزی که بخواد جلوی این هدف رو بگیره، مانع این هدف بشه، عیسی مسیح از اون عبور میکنه. به همین گونه
بسیاری کارها من و شما انجام بدیم، خدمات انجام بدیم، همه عالی هستن، اما بدونیم هدف اینه که مردم با عیسی آشنا بشن، مردم مرگ و قیام عیسی مسیح رو تجربه کنن، مردم بدونن که چرا عیسی مرد، مردم بدونن چرا به عیسی احتیاج دارن، عیسی چرا زنده شد و عیسی به زودی برمیگرده. این هدف اصلی هر ایماندار و هر کلیسایی باید باشه که برای این موضوع در واقع تلاش بکنه. طبیعتاً موارد دیگه هم وجود داره، مثل اینکه مردم نیازمند هستن یا احتیاج به شفا دارن، ولی کار اصلی ما این نیست، چون که رسولان در کتاب اما رسولان میگوین هدف ما و کار ما اینه که انجیل رو موعظه کنیم. برای عیسی عید فصح واقعی زمانی است که او مصلوب میشه. آخرین فصح قبل از به صلیب کشیده شدن عیسی مسیح هستش که او در بالاخانه نان و پیاله رو برمی‌داره، پاره میکنه، پیاله رو میده به شاگردان، میگه بخورید، این از بدن من و خون من که برای شما ریخته میشه. به عبارت فصح یعنی این. مسیح فصح رو در کاری که قرار انجام بده تعریف میکنه و نه عید خیمه ها. عیاد خوبه، خداوند مشکلی با عیاد نداره، امور روحانی خوبن، خدا مشکلی با اون نداره، ولی هدف او اینه که بیاد بمیره و از مردگان برخیزه. برای عیسی که زیر شریعت به دنیا آمده بود، هنوز عهد جدید به وجود نیامده بود، نه، خیلی اهمیت داشت تا اینکه به جهت عدالت شریعت رو کامل انجام بده. کامل او باید این کار رو میکرد که آماده باشه که مردم او را به عنوان نجات دهنده خودشون بپذیرن. او باید شریعت رو کامل میکرد که بتونه نجات دهنده عالم باشه و این کار رو انجام در طی مراسم عید نام مسیح در تمام مدت بر زبان همه مردم هستش. شاید میترسن ولی نمیتونن بیتفاوت باشن از آن چیزی که او هست، اون کاری که داره میکنه. مردم رو دوست داشتن. چرا؟ چون اعمال رو دیدن. و خوشم میاد که لوقای طبیب در کتاب اعمال رسولان می‌نویسه که من راجع به کاری که عیسی کرد و تعلیم داد سخن میگم. من میخوام راجع به اون با تو صحبت کنم، ای تیوفلوس. پس مردم کارهای عیسی رو میدیدن، مردم واقف بودن که عیسی داره چی کار میکنه. او متفاوته، او با رهبران مذهبی فرق میکنه. اونا تعلیم میدن اما ریاکار هستن، اونا تعلیم میدن ولی خودشون انجام نمیدن. مردم میفهمن دوستان عزیز که چه کسی داره چه چیزی رو میگه و چگونه آن را زندگی میکنه یا نمیکنه. آنان میخوان که از عیسی پیروی بکنن اما میدونن که اونا از عیسی متنفر هستن. عیسی مسیح گفت مردم دنیا با شما مشکل ندارن اما من مشکل دارن. چرا؟ چون عیسی دست رو گناهانشون میذاشت، چون عیسی به اونها میگفت که گناهکارن، احتیاج به نجات او دارن. و عیسی مسیح فرمود آنچه که به من کردن به مراتب بدتر از اون رو برای شما انجام میدن. تعجب نکنین از اینکه با شما این گونه رفتار خواهند کرد. میبینیم که وقتی مسیح از مردگان برمیخیزه، جفا به کلیسا میاد و بعد در طول تاریخ میبینیم چگونه جفا همواره بوده، تنفر دنیا از مسیحی‌ها و کلیسا بوده. میبینیم که تمام شاگردای مسیح به نوعی به خاطر آنچه که موعظه میکردن و زندگی میکردن شهید شدن و کشته شدن. و امروز شاهدیم که حتی در دنیای ما، چنان که مسیح در متی 24 رو نبوت کرد پیشگویی کرد، مردم از کلیسا متنفر میشن، از مسیحی‌ها متنفر میشن. چرا؟ چون اونها اعتقاد دارن و موعظه میکنن که انسان‌ها گناهکارن و به نجات عیسی مسیح عقیده دارن. چون که سخن از نور و تاریکی هستش، سخن از اشتباهاتی است که انسان درش داره زندگی میکنه، میباید توبه کنه، میباید بازگشت کنه تا اینکه عیسی اون رو ببخشه و رستگار بشه. آنان که میخوان از عیسی پیروی کنن میباید تصمیم خودشونو بگیرن. عزیزان، این که ما به مسیح ایمان میاریم خیلی عالیه، ولی باید تصمیم بگیریم که آیا میخوایم پیرو واقعی مسیح باشیم یا نه. در باب ششم ما دیدیم که مسیح به شاگردانش میگه اونایی که میخوان برن برن. به شاگردان، به اون 12 تا میگه شما میخواید برید؟ اگه سختتونه میتونید برید.
ولی امروز عیسی به ما میگه که اگر ما میخوایم شاگرد او باشیم باید صلیب خودمونه بردیم از عقب او بریم. چرا؟ به این معنا که حاضر باشیم بها پرداخت بکنیم، حاضر باشیم که از موقعیت‌های خودمون بگذریم تا اینکه نام خدا رو جلال بدیم. شاگرد واقعی عیسی با شجاعت از تعلیم و بیانات خداوند خود سخن میگه. دوستان عزیز، نه با ترس، نه که زیر در واقع پیمانه رو زیر میز قایم بکنه، نه عزیزان، انجیل رو موعظه میکنه، انجیل رو زندگی میکنه، حتی اگه لازم باشه بهایی رو پرداخت بکنه. یک مسیحی همچون استاد خودش در پی اینه که خداوند رو خوشنود بکنه نه انسان رو. باید خداوند رو خوشنود کرد، باید خداوند رو جلال داد، باید در پی این باشیم که فکر خدا در مورد ما چیه، چون ما نمیتونیم فکر مردم رو فقط راضی نگه داریم و خیالمون راحت باشه که خدا مشکل نداره. یا در پی خدا هستیم یا در پی خدا نیستیم، یا در پی این هستیم که اراده او رو انجام بدیم یا در پی این نیستیم. پس عیسی مسیح تعلیم رو به اونها میده، خودش زندگی میکنه، خودش عمل میکنه و نمیدونیم چقدر برادراش فهمیدن، نمیدونیم چقدر اون افرادی که در اونجا بودن متوجه شدن. داره بعدها میدونیم که افراد مثل یوحنا، مثل پتروس، وقتی بیاد میارن خداوندشون چگونه زندگی کرد و عمل کرد، از اون نمونه میگیرن و بر طبق قدمهای او قدم بر میدارن. جهان از من و شما متنفره. اگر من و شما بخوایم در ناراستی زندگی بکنیم ما مشکل نداره. شما اگر نگاه بکنید در دنیای ما مردم زیاد با گناه مشکل ندارن اونجوری که خدا با گناه مشکل داره، اما من شما مشکل دارن. نمیخونیم که در جهان مذاهب مختلف به ضد عقاید کالت باشن، بت پرستی باشن و تمام چیزهایی که خداوند در کلامشون رو رد کرده، ولی بسیاری هستن نه فقط در ایران و در افغانستان بلکه در سراسر دنیا که آنچه را که مسیح تعلیم داده رو دوست نمیدارن، به ضد اون هستن. اما فراموش نکنیم دوستان عزیز که برای خدا هر چیزی زمانی داره، برای من شما هم زمانی داره. نباید تلاش اضافی کرد، انسانی کرد، زور اضافی زد تا اینکه به آن هدفی که میخوایم برسیم، بلکه با صبر و حوصله بر اساس آنچه که خداوند برای ما در نظر داره گام برداریم و بریم جلو. به خداوند توکل کنیم، به خداوند اعتماد کنیم و او ما را در وقت معین، در زمان معین برمی افرازه، معزز میکنه و نام خودش رو جلال میده. مردم بسیاری فکر میکردن که او مردیست نیک. شما چی فکر میکنید؟ آیا عیسی را نیک مطلق میدانید؟ آیا عیسی را به عنوان خداوند نجات دهنده خودتان باور میکنید که تحت هر شرایطی کنارتون هست، با شما هست و هرگز شما رو ترک نمی کنه؟ او خدای وفاداری هستش. اما نباید از هیچ چیز ترسید، نه از موقعیت زمینیمون، نه از رهبران مذهبی، نه از موقعیتهایی که شاید احساس میکنیم که به نفع ماست که اگر واظب نباشیم اونا رو از دست بدیم، چون وقتی نام او رو معزز میکنیم او هم ما رو معزز میکنه. فراموش نکنیم برای خدا هر چیزی زمانی داره. به زمانهای خدا، به وقتهای خدا اعتماد کنیم، واقف باشیم، صبور باشیم و انتظار بکشیم. من دوست دارم بیشتر راجع به این قسمت صحبت کنم ولی وقت ما تموم شده. میریم جلسه بعد برمیگردیم مابقی کتاب یوحنا، انجیل یوحنا فصل 7 رو بررسی میکنیم. دعا میکنم شادی خداوند با من شما باشه تا بعد که هم دیگر میبینیم. شاد باشید.